امشب در 24 نزدیکتر شدن مواضع آمریکا و اسرائیل درباره پاسخ به حمله جمهوری اسلامی. آکسیوس میگه بایدن و نتانیاهو درباره ماهیت و محدوده عملیات تلافی جویانه علیه تهران در آستانه توافق قرار دارند. همزمان با تاکید برخی مقامات اسرائیلی بر حمله به تأسیسات هسته‌ای جمهوری اسلامی، رویترز میگه واشنگتن همچنان معتقد تهران تصمیم به ساخت سلاح اتمی نگرفته. و استقبال ولادیمیر پوتین رئیس جمهوری روسیه از روابط نزدیک با جمهوری اسلامی در اولین دیدار با همتای ایرانیش همزمان با افزایش تنش در خاورمیانه. از استودیوی ایران اینترنشنال این 24 است با فرداد فرهزاد. بینندگان ایران اینترنشنال در ایران و سراسر جهان سلام و وقت بخیر. آکسیوس میگه جو بایدن رئیس جمهوری آمریکا و بنیامین نتانیاهو نخست وزیر اسرائیل درباره گستره پاسخ این کشور به حمله اخیر ایران به توافق نزدیک شدند. به گفته مقامات آمریکایی و اسرائیلی، دولت بایدن پذیرفته که اسرائیل به زودی حمله گسترده علیه ایران انجام خواهد داد، اما کاخ سفید نگران حمله به برخی اهداف خاص در ایران میتونه جنگ منطقه‌ای رو تشدید کنه. یک مقام ارشد دولت اسرائیل به آکسیوس گفته برنامه فعلی اسرائیل هنوز کمی تهاجمی‌تر از اون چیزی است که کاخ سفید میخواد، اما شکاف بین مواضع آمریکا و اسرائیل در مورد ماهیت و دامنه حمله کاهش پیدا کرده. همکارم سمیرا قرایی از واشنگتن دی سی به ما پیوسته. سمیرا، چه میدونیم در مورد کم شدن این نقاط اختلاف بین واشنگتن و اسرائیل؟ فرداد، گزارشی را آکسیوس منتشر کرده به نقل از چندین مقام آگاه آمریکایی و اسرائیلی. تایمز آف اسرائیل هم آمده به نقل از منابع اسرائیلی گزارشی رو منتشر کرده که همگی این گزارش‌ها و گفته‌ها از سوی مقام‌های آگاه حول و حوش تماس تلفنی است که روز چهارشنبه بین آقای نتانیاهو و آقای بایدن برقرار شد. بعد از این تماس تلفنی، آنچه که این گزارش‌ها میگند نزدیکتر شدن مواضع ایالات متحده و اسرائیل در خصوص ابعاد حمله است که اسرائیل مد نظر داره علیه جمهوری اسلامی. در گزارش آکسیوس آمده که آنچه اسرائیل ارائه داده از اون چیزی که آمریکا فکر می‌کرده تهاجمی تر هست و به نظر میرسه که همچنان طرفین دارند بحث و گفتگو می‌کنند. کارگروه‌هایی وجود داره که دارند به شکل روزانه با هم صحبت می‌کنند که اختلاف نظرها رو باز هم کمتر و کمتر بکنند و تا اونجایی که می‌دونیم بعد از این تماس تلفنی دو طرف راجع به ابعاد و ماهیت حمله اختلافاتشون کمتر و کمتر شده. حالا باید ببینیم که بعد از این آیا جزئیات بیشتری میاد یا نه. آمریکایی‌ها با وجود اینکه از آقای نتانیاهو جزئیات زیادی نشنیدند، اما از آنچه که شنیدن خوشنود بودند. قبل از تماس تلفنی آقای بایدن و نتانیاهو هم آقای جک سالیوان مشاور آقای بایدن در شورای امنیت ملی تماس تلفنی داشته با آقای درمر وزیر امور استراتژیک اسرائیل. به نظر میرسه اون تماس تلفنی جزئیات بیشتری داشته از اون چیزی که اسرائیل در سر داره تا در قبال جمهوری اسلامی انجام بده. اما جلسه‌ای قرار بود که پنجشنبه برگزار بشه، جلسه کابینه امنیتی اسرائیل با 6 عضوش. گفته میشد قرار رأیگیری انجام بدن راجع به طرح نهایی اسرائیل در قبال جمهوری اسلامی. رأیگیری انجام نشده. به نظر میرسه که حالا اگر اختلاف نظری وجود داشته این در گزارش‌ها نیامده، اما آن چیزی که واضحه اینه که اسرائیل همچنان داره با آمریکا بیشتر صحبت میکنه. یعنی اون چیزی که آقای نتانیاهو روز چهارشنبه از آقای بایدن شنیده، روز پنجشنبه در جلسه کابینه امنیتی به بحث گذاشته شده. آمریکا کجا با ما موافقه، آمریکا کجا با ما مخالفه، چه بیشتر میتوانیم بکنیم، چه کمتر میتوانیم بکنیم. از اونجا به بعد به نظر میرسه باز هم جلسات بیشتری کابینه امنیتی داشته باشه. گفته شده که از این 6 نفر خواستن که تلفنی که لازم هست اگر قرار باشه رأیگیری رو به شکل غیر حضوری انجام بدند، تلفنی همراهشون باشه که بتونن اصلا بدون برگزاری این جلسه رأیگیری بکنند. به نظر میرسه که زمان حمله رو به اختیار آقای نتانیاهو و آقای گالانت بگذارند. آقای گالانت ممکنه هفته دیگه به ایالات متحده بیاد، این قطعی نیست، ولی شب گذشته با آقای آستین گفتگو مفصلی داشته آقای گالانت راجع به جزئیات بیشتر حملهشون به ایران توضیح دادن. به نظر میرسه که اسرائیل بدون هماهنگی با ایالات متحده کاری
میخواد بکنه. در نتیجه آنچه که الان داریم منتظرش هستیم و صبر رو داریم میکنیم اینه که دو کشور 100% با هم راجع به شکل حمله، ابعاد حمله، ماهیت حمله با هم نظر بشن. در این حال ما داریم میشنویم که جلسه دیروز ساعت‌ها به طول انجام میده و یک چیز روشنی که در این جلسه مطرح شده این بوده که هیچ عجله‌ای نداریم در اینکه بخوایم جواب جمهوری اسلامی بدیم. این عجله نداشتن هم بیشتر برمیگرده به اون عنصر غافلگیری که ما پیشتر هم از سمت آقای گالان شنیدیم که حمله اسرائیل حمله دقیق و مرگبار خواهد بود و عنصر غافلگیری رو خواهد داشت. به نظر میرسه که در جلسه چند ساعته دیروز باز هم سر این نکته توافق کردن که عجله در این حمله ندارن، میخوان حمله رو انجام بدن که 100% جمهوری اسلامی رو دچار غافلگیری بکنه. فقط یک نکته کوتاه هم بگم فرداد، خبری که تازه رسیده همین الان، به خاطر همین بهش اشاره میکنم، خانم هریس در جمع طرفداران آمریکایی یهودیش داره صحبت میکنه، نکته رو راجع به ایران گفته و برنامه هسته‌ای گفته اگر رئیس جمهور بشه هرگز اجازه نمیده که جمهوری اسلامی به بمب هسته‌ای دست پیدا بکنه. دیپلماسی راهی است که او ترجیح میده به هر راه دیگری، ولی همه گزینه‌ها روی میز هست. دقیقاً این عباراتی است که آقای بایدن هم بارها تو این 4 سال تکرار کرده. ممنونم از تو سمیرا قرای همکارم در پایتخت آمریکا واشنگتن دی سی. از همونجا محمد قائدی مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن هم به ما پیوسته. آقای قائدی، خب اطلاعات طبقه بندی شده که ما نداریم. درز اطلاعات هم در مورد یک اتفاق حساسی مثل واکنش اسرائیل بسیار قطره چکانی است. اما تا اینجای کار آن چیزی که مقامات آمریکایی گفتن، آن چیزی که جامعه بین‌المللی داریم ازش میشنویم این هستش که ایالات متحده با حمله به تأسیسات هسته ایران مخالفه. روس‌ها هم امروز گفتن که با چنین حمله مخالفن، به اسرائیلی‌ها هشدار دادن. ایالات متحده در مورد حمله به تأسیسات نفتی هم به نظر خیلی توافق نظر نداره با اسرائیلی‌ها و میدونیم که بعضی از کشورهای عرب حاشیه خلیج فارس هم همین نگرانی رو دارن. وقتی همه اینها رو میذارید کنار هم، چه اهدافی باقی میمونه برای اسرائیل؟ درود به شما مخاطبین برنامه. درست میگید، من هم با شما موافقم که اهداف هسته‌ای و نفتی خیلی هدفهای اسرائیل نخواهند بود. یک کلمه مهمی یکی از مقامات اسرائیلی به کار برده که شکاف‌ها کم شده و یکی از مقامات آمریکایی هم امروز اشاره کرد که نگرانی‌های ایالات متحده کم شده. من فکر می‌کنم که اگر بخوایم تفسیر کنیم، چون شما اشاره کردید که دسترسی به اطلاعات طبقه بندی شده نداریم، تفسیرش همین میشه که آمریکا و اسرائیل الان بر سر این موضوع توافق دارن که این دو دسته اهداف هدف‌های احتمالی نخواهند بود. من به نظرم اون چیزی که میمونه دو موضوع. یک موضوع چیزی است که اسرائیلی‌ها قبلا از این موضوع اجتناب می‌کردن، یعنی ترور رهبران. ما اگر که به خاطر داشته باشیم در سال 2020 زمانی که قاسم سلیمانی ترور شد، نتانیاهو و دولت اسرائیل در ساعات آخر با آمریکا همراه نشدن در این ماجرا. اما در هفته‌های گذشته و ماه‌های گذشته می‌بینیم که اسرائیلی‌ها یک چرخشی داشتن به سمت ترور رهبران، از اسماعیل هنیه گرفته تا حسن نصرالله، معاون حسن نصرالله، مقامات سپاه در سوریه و در لبنان. بنابراین می‌بینیم که یک چرخش اتفاق افتاده و این بسیار محتمله که این در داخل ایران هم اتفاق بیفته. بنابراین به نظرم یکی از اهداف احتمالی میتونه ترور احتمالاً مقامات باشه. به نظرم با تمرکز بر کسانی که در حمله مقامات میگید آقای قائدی، مقامات نظامی مد نظرتونه یا سیاسی؟ نه، داشتم اشاره میکردم که مقامات نظامی در نظرم و کسانی که در حمله 180 موشکی بالستیک به اسرائیل نقش ایفا کردن. و روزنامه‌های اسرائیلی هم در این چند روزه به اصطلاح عکس‌هایی از مقامات نظامی در حوزه سپاه اینا منتشر کردن که به نظر میرسه که اینا اهداف احتمالی هستن. اما مهمتر از این من فکر می‌کنم که پایگاه‌های نظامی اهداف در واقع اسرائیل خواهد بود و احتمالاً پدافندها هم در این حوزه خواهد گنجید. یک نکته بسیار مهمه، اون نکته اینه که علاوه بر تأثیری که آمریکایی‌ها دارن تلاش می‌کنن که بر اسرائیل بگذارن، نگرانی یا محاسبه پاسخ ایران هم در شکل دادن عملیات اسرائیل مؤثر خواهد بود. در روزهای گذشته هم مقامات جمهوری اسلامی هم رسانه‌ها حول این موضوع اگر که تحلیل محتوا کنیم مانور دادن که اگر که اسرائیل به تأسیسات نفتی جمهوری اسلامی حمله کنه، حمله متقابل به تأسیسات نفتی و گازی اسرائیل انجام میشه. به نظرم این موضوع هم باعث میشه که اسرائیلی‌ها احتیاط بیشتری در این مورد به خرج بدن و احتمالاً اهدافشون محدود به همون اهداف نظامی و ترور مقامات باشه. بین آیا، کجا و کی جواب آیا رو میدونیم، بله حمله خواهند کرد. کجا رو شاید یک حدسایی بزنیم مثل همون چیزی که گفتید، اما کی هم یک سوال
بزرگ دیگر هست. به نظر میرسه که اسرائیلی‌ها عجله چندانی ندارن. هنوز هم گالانت به واشنگتن دی سی نیامده. حدس شما چه است؟ احتمالاً اگر حمله صورت بگیره کی خواهد بود؟ اتفاقا به نظرم این مهمترین سوال خیلی مهمیه، به این جهت که تا الان آمریکایی‌ها نگران این بودن که اسرائیلی‌ها یک جانبه و بدون مشورت با آمریکایی‌ها عملیات انجام بدن. دست کم رفتار اسرائیل در 40 روز گذشته در حمله به مثلا حسن نصرالله یا حملات پیجری و بیسیم‌ها نشون داد که اسرائیلی‌ها خیلی با آمریکایی‌ها مشورت نمی‌کنن. این باعث این نگرانی شد که این میتونه رأی مسلمانان در میشیگان رو تحت تاثیر قرار بده، به خصوص در شهرهای مثل دیرنبورگ که جمعیت اونها شیعیان لبنانی و عراقی هستند. الان با توجه به اینکه آمریکایی‌ها میگن نگرانیمون کمتر شده، من فکر میکنم که این کی تا یک حدی مشخص شده و احتمال داره اگر که این حملات قرار گسترده باشن، آنچنان که منابع ما میگن این حملات گسترده خواهند بود، احتمال داره که این حملات بعد از انتخابات آمریکا باشه، علاوه بر رأی مسلمانان آمریکا در ایالت میشیگان که میتونه وضعیت انتخابات رو تا حدی تغییر بده. بحث دو موضوع دیگه هم مهمه، یک موضوع نفت و یک موضوع سهام در آمریکا. البته که آمریکا صادر کننده نفت اما همزمان وارد کننده یک چیزی هولوش بین 5 تا 6 میلیون بشکه نفت در روز هم هست. بیشتر این نفت از مکزیک و کانادا وارد میشه، اما اگر که عملیاتی بخواد در ایران انجام بشه و ایرانی‌ها به شکل متقابل اهداف نفتی در خلیج فارس رو مورد حمله قرار بدن، این میتونه روی قیمت بنزین در آمریکا اثر بذاره و روی انتخابات آمریکا اثر بگذاره. من فکر می‌کنم این کی تا حد زیادی احتمالاً به بعد از 5 نوامبر میتونه موکول بشه. ممنونم از شما. محمد قائدی، مدرس روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از پایتخت آمریکا. در همین حال جمعی از یهودیان نیویورک قصد دارند در روز یوم کیپور، مقدس‌ترین روز سال برای یهودیان، مراسمی برای کشته شدگان جنگ غزه برگزار کنند و این در حالی که بر اساس نظرسنجی مؤسسه دموکراسی اسرائیل حدود نیمی از اسرائیلی‌ها معتقدند که زمان پایان دادن به جنگ در غزه فرا رسیده. بر اساس نتایج به دست آمده از این نظرسنجی 45% از یهودیان اسرائیلی و 93% از پاسخ دهندگان عرب ساکن اسرائیل خواهان پایان هرچه سریعتر جنگ به خاطر خطری هستند که برای گروگان‌ها وجود داره. یهودیان اسرائیلی گفتند دومین دلیلشون برای ختم جنگ محدود شدن تمرکز ارتش اسرائیل بر حزب الله لبنان، در حالی که شهروندان عرب اسرائیل گفتن رسیدن به صلح و امنیت دومین دلیل برای اونهاست. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم با ماست. آقای امیر، باورش سخته، یک سالی گذشته الان از حمله خوفناک 7 اکتبر، ولی همچنان در غزه هم اسرائیل درگیر نزاع هست با حماس. کجا رسیده به نظرتون ارتش اسرائیل و چقدر فاصله داره با اون خواستای اولیه آقای نتانیاهو؟ بله، خواستم راجع به اون مراسم المال رخامیم که در نیویورک قرار برگزار بشه یک توضیحاتی بدم، ولی برمیگردم به پرسش شما. و الان مدتی است که جنگ در غزه به صورت خیلی آرام و با سرعت بسیار کم، یعنی با شعله پایین داره ادامه پیدا میکنه. علتش یک نوع عدم تصمیم گیری دولت اسرائیل که با غزه میخواهد چیکار بکنه و از این نظرم با اشاره به اون نظرسنجی هایی که کردید، البته درجات مختلف داره و به علل مختلف بعضی ها میگویند که باید در غزه جنگ رو به پایان رساند. 3 گروه رو من میتونم ذکر بکنم. یکی اونهایی که میگویند اولین و مهمترین هدفی که اسرائیل باید دنبال بکنه آزادی گروگان هاست. حماس موافقت نخواهد کرد و این افراد رو آزاد نخواهد کرد مگر آنکه اسرائیل جنگ رو تمام بکنه، از غزه خارج بشه، حماس به عنوان یک قدرت نظامی باقی بمونه و غیره و غیره. و این رو اکثریت مردم اسرائیل رد میکنن و مسلماً دولت آقای نتانیاهو که قول پیروزی مطلق رو داده نمیتونه این رو بپذیره. یه عده دیگر از اسرائیلی ها میگویند که جنگ در غزه رو باید متوقف بکنید یا شعله‌اش رو کم بکنید، چون خطر اصلی حزب الله لبنانه و پس از حزب الله لبنان حکومت اسلامی ایرانه. جنگ در غزه رو باید یعنی سربازان اسرائیلی رو باید بیشتر متمرکز کرد در مرزهای شمالی، اونجا حیاتی‌تر، خطرناک‌تره و این سیاستی است که الان دولت اسرائیل داره انجام میده. 2 لشکر
که در غزه بودن فراخوانده شدن و به سوی شمال رفتن و اکنون چند روزی است که عملیاتی در جنوب لبنان آغاز شده و روز به روز گسترده تر میشه و نتایج بهتری داره. یک گروه دیگر از اسرائیلیان میگویند که باید انتخابات زود هنگام برگزار بشه، به خاطر اینکه بیشتر اپوزیسیون اسرائیل میگوید که دولت آقای نتانیاهو در تمام هدفهای اعلام شده شکست خورده و این بسیار بدیهی است. وظیفه و هدف اصلی اپوزیسیون همیشه برانداختن دولت کنونی و برگزاری انتخابات به هدف این است که خودشون به روی کار بیان. ولی نظرسنجی هایی که به عمل آمده نشان میده که احتمال اینکه احزاب مخالف آقای نتانیاهو پس از انتخابات بتونن دولت بعدی رو تشکیل بدن بسیار کمه. در واقع این احتمال هست که اکثریتی از آقای نتانیاهو حمایت میکنه که بهش امکان خواهد داد که حتی پس از برگزاری انتخابات زود هنگام باز بتونه کابینه دیگری رو برپا بکنه. آقای امیر، در مورد اینکه آیا اسرائیل امروز امن‌تر هست یا یک سال پیش ممکنه نظرها متفاوت باشه، اما اینکه اسرائیل امروز حمایت بین‌المللی بیشتری داره در مقایسه با یک سال پیش، فکر می‌کنم که خیلی‌ها شاید بگن که کمتر شده. چه فکر می‌کنی در مورد اینکه در جبهه‌ها اسرائیل توفیقات زیادی داشته اما افکار عمومی رو در بخش بزرگی از دنیا از دست داده؟ بله، این پرسش خوبی است. پاسخ من این است که اسرائیل همیشه جنگ‌های نظامی رو برده و همیشه در جنگ‌های تبلیغاتی شکست خورده. علتش بسیار زیاده که واقعا در یک بحث چند دقیقه‌ای نمی‌گنجه. ریشه‌های یهودستیزانه داره، قدرت گرفتن اسلام افراطی هست، افزایش تعداد مهاجران کشورهای اسلامی در اروپا و ایالات متحده است و تقویت سازمان‌های حقوق بشر که میآیند و به نام حقوق بشر میگویند که از عملیات در غزه دست بردارید، از مبارزه با حماس دست بردارید، ولی نتیجه عملی این خواسته این است که فتنه‌گران، قاتلان، اونانی که خواهان خونریزی هستند در قدرت میمانند و اونهایی که از خودشون دفاع میکنن در تنگنا قرار میگیرن و همین رو ما در بین یک اپوزیسیون کوچک ایرانی در مورد احتمال حمله اسرائیل به ایران هم میبینیم. اونها میگوین حمله نکنید و وقتی که از اونها میپرسیم که خب اسرائیل حمله نکنه، 2 بار رژیم ایران با صدها موشک خواسته اسرائیل رو نابود بکنه، پس میگین چی کار بکنن؟ اگر شما وزیر دفاع یا نخست وزیر اسرائیل یا رئیس ستاد کل ارتش اسرائیل بودین چه میکردین؟ و اونها جوابی ندارن. اسرائیل همیشه با این وضع روبرو بوده، هم در جنگ 6 روزه سال 1967 هم در جنگ یوم کیپور در سال 1973 و هم در عملیات علیه حزب الله 2006 و هم در رویارویی‌های متعددی که در سالهای اخیر بین اسرائیل و حماس در پیرامون غزه رخ داده. ممنونم از شما. منشه امیر، کارشناس امور خاورمیانه از اورشلیم. سپاس. فرانک مکنزی، فرمانده پیشین سنتکام، در مقاله گفته آمریکا برای مقابله موثرتر با تهدید جمهوری اسلامی باید درباره استقرار پایگاه‌های نظامی کشور در منطقه تجدید نظر کنه. این ژنرال بازنشسته آمریکایی با اشاره به توانایی موشکی و پهپادی ایران هشدار داده که در صورت وقوع جنگ پایگاه‌های فعلی آمریکا در خلیج فارس آسیب پذیرند. مکنزی پیشنهاد کرده که با همکاری کشورهای مثل عربستان، اردن، عمان و مصر پایگاه‌های جدیدی در غرب منطقه ایجاد بشه تا از تهدیدات ایران دورتر باشند. همکارم آرش علایی از کنگره آمریکا با ماست با جزئیات بیشتر. آرش. ببین، اگه یادت باشه ژنرال مکنزی چند ماه پیش کتابی منتشر کرد، ما هم رفتیم مصاحبه کوتاهی هم باش انجام دادیم. اون موقع هم در اون کتاب ایشون موقعی که فرمانده سنتکام بودن خب قاسم سلیمانی رو کشت آقای ترامپ و ایشون به تفصیل صحبت کرده بود راجع به تهدیدات جمهوری اسلامی در اون کتاب. الان همین مقاله در نشریه میلیتاری تایمز منتشر شده است. میگوید که بسیاری از این پایگاه‌های آمریکا الان در تیررس موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی هستند و پهپادهای جمهوری اسلامی. حالا تهدید پهپادها به دلیل اینکه خیلی پهپادهای ایرانی سرعتشون بالا نیست،
تهدید کمتری است، ولی موشک‌های بالستیک جمهوری اسلامی به بعضی از این پایگاه‌ها میتونن در عرض چند دقیقه برسن، از زمان موشک تا زمان برخورد چند دقیقه، مثل پایگاه العدید در قطر، مثل پایگاه الدفرا در امارات متحده عربی. و آقای مکنزی میگوید در صورت وقوع یک جنگ تمام عیار در منطقه این پایگاه عملاً استفاده چندانی برای آمریکایی‌ها نخواهند داشت، به خاطر که زیر آماج حملات پی در پی موشک‌های بالستیک و پهپادهای جمهوری اسلامی قرار خواهند گرفت. حالا غیر از این داستان، این چیزی که ما از پنتاگون می‌دونیم از زمان تأسیسش، پنتاگون یک بخشی داره که این بخش فقط کارش در واقع تحقیق و بررسی وقایع غیر قابل پیش بینی است. بهشون خودشون میگن contingency plans. این وقایع میتواند شامل داستانهایی بشود که بعضیشون واقعا حتی با عقل هم جور در نیاید، ولی احتمالش آمریکایی‌ها در نظر بگیرن، مثل یکی از شبیه سازی های جنگی که پنتاگون انجام داد در سال 1921 به اسم آپریشن رد، که این شبیه سازی جنگی بود علیه نیروی دریایی بریتانیای کبیر. با اینکه اون موقع بریتانیا و آمریکا متحد بودن، پنتاگون خواسته بود شبیه سازی کنن اگر فردا ناگهان با نیروی دریایی بریتانیا وارد جنگ شد چه باید بکنن. و این برنامه‌ها، این پلن‌ها، این در واقع می‌رود نوشته می‌شود اگر یه زمانی اتفاق بیفتاد همونجا میدونن مرحله بعدی چه خواهد بود، چه باید بکنن. در مورد جمهوری اسلامی هم کانتینجنسی پلن ها برمیگردد به دهه‌ها پیش و این صحبتی هم که آقای مکنزی کرده است در همین جهت است. میگوید این جنگی نیست که ممکنه فردا اتفاق بیفتد، اما به زودی اتفاق خواهد افتاد، جنگ تمام عیار با جمهوری اسلامی، و به خاطر همین باید یه سری از این پایگاه‌ها رو آورد خارج از تیررس موشک‌های بالستیک. ایشون اشاره می‌کند به برخی از طرح‌هایی که امریکا در زمان ترامپ و عربستان سعودی منعقد کرده بود، برخی از پایگاه‌هایی که در عمق خاک عربستان سعودی نزدیک دریای سرخ همین الان هم داره ساخته می شود. برخی از این پایگاه‌ها در مصر، در اردن، اینا زیر ساخت‌های اولیه‌شون گذاشته شده است. ایشون میگوید باید تسریع بشود ساخت اینها و یه سری پایگاه‌های دیگر هم در این زمینه در نظر بگیرد. ایشون توضیح می‌دهد که امریکا به خاطر داشتن فناوری‌هایی که مثل یه سری پمپ بنزین‌های هوایی میگویند بهش، هواپیماهایی که روی هوا میتونن ساعت‌ها بمونند و بقیه هواپیماهای جنگنده میان زیرشون سوختگیری میکنن. توضیح میدهد که قابلیت تهاجمی ایالات متحده کم نمیشود اگر پایگاهاشو ببرد عقب. این در واقع پرنده هایی که به اسم پمپ بنزین هوایی معروف هستند، اینا میتونن بمانند، جنگنده برود سوختگیری کند، هدف رو در ایران بزند، برگردد سوختگیری مجدد بکند، در پایگاه بنشیند و بعضی وقتا حتی شاید بتونن از برخی از این پایگاه‌هایی که نزدیک ایران هم هستن هم بتونن استفاده کنن برای اینکه بخواهند سلاح‌ها رو در واقع یه سری سلاح جدید به این جنگنده‌ها بچسبونن. بنابراین صحبت‌های آقای مکنزی رو می‌شود یک برنامه‌ریزی برای میان مدت و دراز مدت برای ارتش آمریکا ارزیابی کرد. ممنونم از تو. همکارم آرش علایی در کنگره آمریکا. در میانه گمانه‌زنی‌ها درباره احتمال حمله اسرائیل به تأسیسات اتمی جمهوری اسلامی، رویترز میگه آمریکا همچنان معتقد تهران تصمیمی برای ساخت سلاح هسته‌ای هنوز نگرفته. دو مقام آمریکایی به رویترز گفتند به رغم شکست‌های اخیر در ایران از جمله کشته شدن رهبران حزب الله توسط اسرائیل و دو تلاش ناموفق تهران برای حمله به اسرائیل، واشنگتن ارزیابیش رو درباره برنامه هسته‌ای جمهوری اسلامی تغییر نداده. پیشتر ویلیام برنز، رئیس سازمان اطلاعات مرکزی آمریکا CIA، هم در یک نشست امنیتی گفته بود آمریکا شواهدی مبنی بر تصمیم ایران برای ساخت سلاح هسته‌ای نداره. علیرضا نامور حقیقی، تحلیلگر سیاسی از تورنتو، و سینا عزادی، پژوهشگر روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن از واشنگتن دی سی با ماست. آقای عزادی، با شما شروع می‌کنم. حدس می‌زنم در صورت یک حمله احتمالی اسرائیل، حتی اگر تأسیسات هسته‌ای نباشه، اگر بعضی از پایگاه‌های موشکی یا پایگاه‌های مهم دیگر سپاه باشه، ممکنه معادلات رو در تهران درباره تصمیم برای ساخت سلاح هسته‌ای تغییر بده. اینطور نیست؟ بسته به اندازه و شدت این حملات باشه. اگر حساب بکنیم که ایران به اسرائیل و پایگاه‌های هوایی اسرائیل حمله کرده و اون موقع خب اسرائیل هم به پایگاه موشک ایران حمله کنن، من فکر نمی‌کنم از لحاظ راهبردی سیاست اتمی ایران تغییر بده، برای اینکه برداشت من از
برنامه اتمی ایران اینه که تصمیم برای ساخت سلاح اتمی زمانهایی گرفته شده که یک تهدید بالقوه امنیتی در اطراف ایران وجود داشته. من به شخصه فکر نمی کنم که مثلا حمله با پایگاه موشکی ایران دکترین اتمی ایران رو تغییر بده. من فکر می کنم که مثلا دارم بهتون میگم اگر به برنامه اتمی ایران حمله بشه اون موقع شاید در تهران تصمیم گیریشون عوض بشه. اینم در آخر حرفم اضافه بکنم، من پیش بینی من ممکنه اشتباه از آب در بیاد، همونطور که من روز دوشنبه‌ای که فرداش ایران به اسرائیل حمله کرد من پیش بینی می‌کردم که حمله نمی‌کنن، بنابراین هر چیزی امکان داره، ولی برداشت من اینه که حمله به پایگاه موشکی ایران بسته به اندازش دکترین اتمی تهران رو تغییر نخواهد داد. آقای ناور حقیقی، خیلی از مقامات اسرائیلی از جمله نخست وزیر پیشین نفتالی بنت میگن که این یک فرصت استثنایی است که الان اسرائیل به دست آورده، شاید هر نیم قرن یک بار چنین فرصتی به دست بیاد. میدونم که فشارهای زیادی از سمت آمریکایی‌ها هست، حتی کشوری مثل فدراسیون روسیه هم الان به اسرائیلی‌ها هشدار داده که برنامه هسته ایران رو هدف قرار نده، اما میدونیم که دغدغه بزرگ و طولانی مدت اسرائیلی‌ها همین برنامه هسته‌ای هست. چقدر فکر می‌کنید که علیرغم همه فشارها واقعاً ممکنه اسرائیلی‌ها دست به یک اقدام غافلگیرانه بزنن و بخشی از تأسیسات هسته ایران رو هدف قرار بدن؟ با سلام خدمت شما بینندگان محترم و جناب آقای دکتر عزادی. ببینید در مورد این اقدام، خب با توجه به اینی که تبعات جدی داره برای امنیت بین‌المللی و اروپا و آمریکا درش شریک هستن، من بعید می‌دونم که اسرائیل به این کار دست بزنه در حال حاضر. علتش این است که هم باید حمایت و پشتیبانی آمریکا رو داشته باشه در مورد پاسخ‌های ایران و اروپایی‌ها مخالفن با این اقدام، و از همه مهمتر این است که تبعاتش میتونه مبهم باشه و اسرائیل نتونه اونا رو به تنهایی مدیریت اونها. به نظر من در گام اول برنمی‌داره. ولی اولین بار برای اونها نیست دیگه، در عراق، در سوریه کار مشابه کرده. ولی اما امکان داره، سوریه فرق می‌کنه. ببینید اما امکان داره که بخشی از کارگاه‌های مثلا تولید سانتریفوژ اینا رو بزنن یا با اقدامات خرابکارانه انجام بدن. این ماجرا پیجران نشون داد که همونجور که در نتنز این کار قبلا کردن، ممکنه در بسیاری از قطعاتی که ایران در این تأسیسات نصب کرده طلای انفجاری باشه و اونا رو به کار بگیرن. این احتمالش هست، ولی من بعید می‌دونم که از طریق هوایی حمله کنه، ولی از طریق خرابکاری یا سایبری ممکنه اقدام بکنه. عطیش هم یادتون نره، من برخلاف آقای دکتر عزادی معتقدم ایران حتی اگر بخواهد هم نمیتواند بمب بسازه. یعنی مسیر ساختن بمب به گونه‌ای است که از لحظه‌ای که ایران بخواد اقدام کنه، بره غنیسازی 90%، بازرسا رو بیرون کنه، از NPT خارج بشه و بخواد از لحظه‌ای که اسمبل کنه بمب رو، چون کاملا روش احاطه دارن، آمریکا، اسرائیل و غرب با هر قیمتی مقابله خواهند کرد و ایران موفق نخواهد شد. بنابراین توصیه به داشتن بمب برای ایران فقط یک تله‌ای است که اسرائیلیا کاشتن، بسیاری از افراد نفوذی در ایران کاشتن، یا بعضی افرادی که شعارهای رویایی میدن بدونی که مبانی رو مشخص کنن. یعنی من الان میتونم توضیح بدم هم شرایط بین‌المللی، قدرت‌های بزرگ، شرایط اطلاعاتی و امنیتی ایران، یعنی باگای اطلاعاتی ایران، شرایط اقتصادی ایران، موقعیت بلوک قدرت ایران و همچنین دیدگاهی که وجود داره روحانیت نمیخواد قدرت به دست نظامی ها، و از همه مهمتر شکاف اجتماعی که بین مردم و حکومت وجود داره. جامعه ایران تمایل نداره که به چنین توانایی با چنین هزینه دست پیدا کنه. بنابراین اگر رفتن به این سمت به معنی اینه که ایران با یک بحران جدی و یک خطر درگیری بسیار بزرگ روبرو خواهد شد که به بمب دست پیدا نمیکنه، ولی ایران با تلاشی و یا نابودی زیرساختاش روبرو خواهد شد. آقای عزادی، اگر چنین تصمیم بگیرن، حتی اگر تأسیسات هسته ایران هدف قرار بگیره، یک اقدام انتحاری نیست، چون حتی همین خویشتن‌داری که از سمت واشنگتن داریم می‌بینیم، واقعا اگر ایران به سمت سلاح هسته‌ای بره، اگر رتوریک آمریکایی‌ها رو باور بکنیم، دیگه اون موقع معادلات اونها هم عوض میشه. یعنی به محضی که ایران به سمت سلاح هسته‌ای بره، به نظر میرسه که آمریکایی‌ها حاضرن که تمام این خویشتن‌داری‌ها رو کنار بذارن و همراه بشن برای نابود کردن برنامه هسته ایران.
من مخالفتی با حرفتون ندارم. منم نگفتم که ایران حتما این کار رو میکنه. اینی که ایران بخواد دکترین اتمیش رو تغییر بده یک چیزه، و اون میگم که واقعا بخواد سلاح اتمی رو جمع و جور بکنه و تست بکنن یک چیز دیگه. یک احتمالی که هستش اینه که اصلا ایران شاید مثل سیاست اتمی اسرائیل تسلیحات اتمی خودش رو هیچ وقت اعمال نکنه و اون خودش ترس ایجاد بکنه و شاید خودش تا اون حدودی بازدارندگی ایجاد بکنه. ولی من مخالفتی با حرفتون ندارم. من فکر می‌کنم کاملا درسته. این همچین تصمیمی کاملا این بهانه رو به آمریکایی‌ها و دیگران خواهد داد که حمله بکنن به زیرساخت‌های اتمی ایران و اون البته اون هم باز به نظر من اون خودش مشکلات دیگه ای رو ایجاد میکنه، برای اینکه من تو برنامه شما هم گفتم در هر صورت تکنولوژی که و دانشی که در ایران وجود داره رو شما نمیتونید از بین ببرید. ساختمان‌ها رو از بین میتونید ببرید ولی خب دوباره میشه ساختش و اون یک کارزار بمباران هوایی دائم پشت سر هم احتیاج خواهد داشتش. آقای نامور حقیقی، یادمه که در سالهای گذشته شما بارها در مورد هزینه اقتصادی که برنامه هسته‌ای برای ایران داشت صحبت کردید. الان به یک مرحله بسیار خطرناکی رسیدیم. وقتی مضرات و منافعش رو کنار هم میذارید در یک ترازو، به نظرتون به صورت استراتژیک جمهوری اسلامی اصلا اشتباه کرد که سراغ چنین برنامه‌ای رفت؟ بله، این اشتباهی بود که متاسفانه انجام شد. خب حالا آقای هاشمی بودن، آقای شمخانی بودن، آقای مهندس موسوی بودن، خود آقای خامنه‌ای و به خصوص از 81 بعد از که پرونده لو رفت 23 ساله که اقدام بسیار اشتباهی است. من فکر میکنم که مقاله که آقای دکتر میرانی و هیکس در بولتن دانشمندان اتمی نوشته بودن با روشنبینی بسیار برنامه خوبی بود، پیشنهاد بسیار عالی بود که ایران میتونست تحریم‌های اولیه‌اش رو برداره، وارد بازار جهانی بشه و از همه مهمتر همه اون چالش‌هایی که برای برجام پیش اومد که تو مقاله اشاره شده همش اشاره شده بود. ولی متاسفانه این حالت لجبازی و اینکه غنیسازی رو به عنوان هویت تصور کردن یا یه جوری که اگر ما انجام ندیم مثلا استقلال اون از دست رفته، این باعث شد که این مشکلات پیش بیاد. 2 تریلیون و 300 میلیارد دلار تا حالا خسارت خورده، از توش بوم در نمیاد، از توش علم که در نمیاد، هیچی. ساختار علمی ایران تحت تحریم قرار گرفته و از همه مهمتر تمامیت ارز ایران هم در خطر قرار گرفته، در حالی که اگر ایران به طور عادی رفته بود، حتی الان شما نگاه کنید امکانات متعارف دفاع رو داره، حتی اون موقع اگه تحریم‌های اولیه‌اش برداشته میشد بخشی از این سلاح‌های متعارف هم میتونست داشت و از همه مهمتر طبیعتاً بایستی در این مجموعه راهبرد نابودی اسرائیل رو تغییر بدن، برن به ترک مخاصم بدون شناسایی. مثل یک کشور عادی ایران بزرگترین امکانات رو داره، چه به لحاظ موقعیت جغرافیاییش، به خاطر منابع سرمایه‌ایش، نیروی انسانیش. هیچ کشوری در منطقه همچین مزیتی نداره و ایران میتونه انجام بده. در مورد صحبت آقای سینا عزادی که در مورد اسرائیل گفتن، ایران با اسرائیل فرق میکنه. اولا معلوم نیست اسرائیل تست نکرده باشه. خیلی معتقدن اسرائیل تست اتمی کرده، چه با آمریکا چه با آفریقای جنوبی. دومی که موقعیت ما با اسرائیل قابل مقایسه نیست. حالا اسرائیل که اصلا عضو NPT نبود، ایران عضو NPT تا بیاد بیرون میفهمن. از همه مهمتره که تمام قدرت‌های بزرگ آماده برخورد با ایرانن، هیچ کدوم موافقت ندارن. قدرت‌های منطقه‌ای هم همینجور، یعنی عربستان، اسرائیل. بنابراین وقتی که شما در محاصره، در مخالفت همه قدرت‌ها هستید، مردمتون مخالفن، از جنبه اقتصادی با بدترین وضعیت روبرو هستید و از جنبه اطلاعاتی و امنیتی هم شکاف‌هایی که تا حالا اتفاق افتاده نشون داده که حرکت به این سمت کشور رو با چالش و ویرانی درست می‌کنه. بنابراین از آقای آقازاده که در سال 81 میگه 6 ملی بمب می‌سازیم تا الان ببینید چقدر گذشته. آمریکا و اسرائیل هم البته اینا رو میگفتن 6 ملی ایران بمب می‌سازه برای ایران هراسی. من معتقدم این کلا یه تله است و اگه ایران بره توش دیگه بیرون نخواهد اومد. حداقل تمامیت ارز ایران به شدت مورد تهدید قرار خواهد گرفت. در مورد اون تست احتمالی اسرائیل گمانه جدی دیگه هم در آب‌های بین‌المللی در اقیانوس هند هست. ممنونم از هر دوی شما، آقایان علیرضا نامور حقیقی تحلیلگر سیاسی از تورنتو و سینا عزادی پژوهشگر روابط بین‌الملل در دانشگاه جورج واشنگتن. در حالی که اتحادیه اروپا میگه قرار تحریم‌های علیه جمهوری اسلامی اعمال کنه، رئیس جمهوری روسیه در اولین دیدار با همتای ایرانیش از روابط نزدیک میان دو کشور استقبال کرده. مسعود پزشکیان در تاشکند
در اشخاباد پایتخت ترکمنستان در دیدار با ولادیمیر پوتین مواضع جمهوری اسلامی و روسیه را بسیار نزدیکتر از دیگران به یکدیگر توصیف کرده. پزشکیان همینطور خواهان تسریع امضای سند راهبردی میان تهران و مسکو شده. پوتین در این نشست گفته دو کشور به طور فعال در عرصه بین‌المللی با هم کار می‌کنند و ارزیابی‌هاشون از رویدادهای جهان اغلب بسیار نزدیکه. رجب سفروف مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه از مسکو با ما هستن. آقای سفروف، چقدر فکر می‌کنید که دو کشور حالا که هر دوتا زیر تحریم‌های شدید بین‌المللی هستند از گذشته به هم نزدیکتر شدن؟ ببینید، شرایط بین‌المللی اینجوریه که هم روسیه و هم ایران را به سمت دیگر هدایت میکنن و همین کشورها مجبور هستند که با آغوش دیگر بیفتن و با هم به مقابله اون فشارهای شدیدترین غرب، آمریکا و اسرائیل روبرویی بشن و از خودشون دفاع بکنن. بنابراین شرایط امروزه یک شرایطی است که اصلا کاملا از شرایط قبلی فرق میکنه. معامله الان داره در سطح دیگه دیپلماسی بین المللی نیست، همه را باید کنار گذاشت، اصلا اومد سری اون هدفهایی که میتونه کشورها را نجات بده. برای همین هم جلسه‌ای که در اشخاباد صورت گرفت یک محک خیلی مهمی بود که جناب آقای پوتین از آقای دکتر پزشکیان ببینه چی خبره و آقای دکتر پزشکیان ببینه که تا کجا میتونه جناب آقای پوتین کنار بیاد. بنابراین در شرایطی که ما هستیم بعد 10 روز دیگه در شهر قزان روسیه یک اتفاقی خواهد افتاد که اصلا نقشه و معامله ژئوپلیتیک جهان را میتونه عوض بکنه و من اگر به جای آقای دکتر پزشکیان می بودم در این جلسه اشاره های خیلی مهمی رو میکردم که در این شب روز این تصمیم ها گرفته بشه و اون قراردادی که باید به امضا برسه، من فکر میکنم که به امضا نرسیده حالا دیگه جوابگوی این حالت امروزه سیاسی و ژئوپلیتیکی نیست. باید نکات مهم توی اون وارد بشه و وارد بشه در این شب روز. من از آقای پوتین خواهش می‌نمودم اگر به جای آقای دکتر پزشکیان می‌بودم میگفتم من 3 چیز رو از شما می‌خوام، در قبال این هر چی که دلتون می‌خواد پیشنهاد بکنید. یعنی ما می‌خوام از شما واقعا یه چیز خیلی مهم می‌خوایم که سیستم پدافندی هوایی S-400 و S-500 را به ما بدید، جنگنده های سوخوی و میگ را بدید، بهترینش را، و ما میخواهیم که تجهیزات جنگی الکترونیک را هم به ما بدید که ما خودمون رو خیلی خوب. چرا آقای سفروف تا الان به نظرتون روسا تا این اندازه حاضر نبودن از جمهوری اسلامی حمایت بکنن؟ چون به نظر میسه در جنگ اوکراین ایران چیزی کم نذاشته، جمهوری اسلامی چیزی کم نذاشته در حمایت از مسکو، پهپاد بهشون داده، موشک‌های بالستیک بهشون داده، اما می‌بینیم که در بسیاری از موارد مسکو اتفاقاً حامی کامل جمهوری اسلامی نبوده. میخواد گذرگاه زنگزور باشه در شمال ایران، میخواد جزایر سگانه باشه در مورد اختلاف ایران و امارات متحده عربی که مسکو سمت اماراتی‌ها رو گرفت. ببینید اصلا هر چی که الان شما گفتید از هیچ سندی رسمی آب نمیخوره، نه طرف ایرانی نه طرف روسیه نمیگه که این حرفایی که شما زدید واقعیت داره. همه میگن که ایران به ما کمک میکنه، موشک میده، این خلبان‌های بدون سیستم‌های بدون خلبان میده و دیگر اصلا اشاره از جای رسمی تا حال پیدا نشده که به خودی آقای دکتر پزشکیان هم گفتن که ما تا حال تا وقتی که من اومدم شاید چیزی بوده ولی که از لحظه که من اومدم هیچ اتفاق رخ نداده. این یک. دوم، ببینید در این سندی که بعد 10 روز به امضا میرسه، کارشناسان میگن که یه نکته هست که میتونه خیلی معاملات رو عوض بکنه و اون نکته این است که اگر کشورها تهدید یا تجاوز علیه دیگر احساس بکنن موظف هستن که کنار بیان و علیه اون معامله بکنن. اگر این کار انجام بشه من فکر نمی کنم که دیگه اسرائیل و امریکا و ایران حمله خواهند کرد، چون که ایران دیگه زیر چتری هسته‌ای و اتمی روسیه قرار میگیره و روسیه هم روی ایران در مسائل منطقه‌ای در اسرائیل
دنیای اسلام در سیاست‌های انرژی بین المللی در خیلی حالت میتونه روی ایران حساب بکنه که بنا منافع روسیه است. بنابراین ما در شرایطی قرار گرفتیم دیگه پروتکل از این پروتکل نباید خبر باشه، باید جای عمله و آقای پزشکیان میتونه خیلی کارهای خوبی رو انجام بده و یک سند تاریخی به امضا برسونه که واقعا دو کشور را به سمت حرکت‌ها و روابط استراتژی واقعی برسونه. هر خبری که در روابط ما و ایران بود همیشه بیشتر شیوای دیپلماسی و سیاسی داشت، نه واقعی، و ما تا آخر یک ارتباطی راهبردی استراتژی کامل نداشتیم. الان وقتی آن رسیده که این دو کشور کنار بیان و با اون تجاوز و تهدیدهایی که الان شدیداً میتونن از سمت اسرائیل و غرب و آمریکا بیاد، خودشون خوبتر آماده بکنن و از خودشون دفاع بکنن. ممنونم. رجب سفروف، مدیر مرکز مطالعات ایران معاصر در روسیه از مسکو. ایلان ماسک، کارآفرین آمریکایی، به تازگی از محصول جدید تسلا یعنی تاکسی خودران رونمایی کرده که مجهز به هوش مصنوعی و نه پدال داره و نه فرمان. روبوتاکسی که با الهام از وانت پیکاپ تسلا یعنی سایبر تراک ساخته شده، سایبر کب نامگذاری شده و دارای درهای پروانه‌ای و 2 صندلیه. به گفته ماسک انتظار میره این خودروهای خودران بین 10 تا 20 برابر امن‌تر از خودروهایی باشن که توسط انسان هدایت میشن. آقای ماسک همینطور در این مراسم از روبوون تسلا رونمایی کرد. این خودروها کاملا خودران و بدون راننده‌اند. طیف تازه محصولات خودران تسلا قراره از 2026 به بازار عرضه بشن. پوریا ناظمی، روزنامه‌نگار علم و فناوری از اتاوا با ماست. آقای ناظمی، چطور دیدید تاکسی رو 2 تا صندلی؟ آخه چرا؟ فراتر از مسئله 2 تا صندلی به نظر مشکلات جدی‌تری داره. از جمله مشکلی که وجود داره این هستش که خب نتیجهشو در سهام تسلا دیدیم که چطور سقوط کرد برخلاف انتظار که باید بره بالا بعد از این اعلام. یکی وعده 2026 هستش که قبلا نشون داده شده که خیلی ماسک به وعده‌هاش پایبند نیست از نظر زمانی. نکته دوم اینه که برخلاف اون چیزی که انتظار میره، با توجه به فناوری‌های جدیدی که به کار رفته، شما میدونید که ما الان تاکسی رباتیک داریم برای مثلا شرکت آلفابت، وایمو رو در 3 تا شهر آمریکا داره عملیاتش انجام میده. اونها عمدتاً بر مبنای دوربین‌های نور مرئی محیط اطرافشون می‌بندن. در این مورد گفته شده که مجموعه‌ای از سنسورها، یک منظومه عظیمی از سنسورها به کمک مدیریت هوش مصنوعی میخوان کنترل رو به دست بگیرن. فرمون وجود نداره، پدال وجود نداره و اینها نیازمند قوانین مجوزهای ویژه هست. تا ما حداقل میدونیم تا 5 اکتبر یعنی هفته پیش هیچ درخواست مجوزی صادر نشده. بعضی‌ها حرف میزنن که ماسک امیدوار هستش که با انتخابات ایالات متحده و پیروزی ترامپ بخشی از این قوانین تسهیل بشه براش. چند نگرانی وجود داره. یه نگرانی که در مورد این خودرو وجود داره این هستش که در مقطع فعلی، زمانی که ما هنوز در خیابون شهرها رانندگان خودروهای دارای راننده شخصی رو می‌بینیم که خطای انسانی درش اومد، آیا این سیستم میتونه در برابر رفتار پیش‌بینی ناپذیر راننده‌های اطراف واکنش درست نشون بده؟ 2. آیا با آسیب دیدن یک سنسور، چون می‌دونید داریم راجع به صدها سنسور صحبت می‌کنیم، عملیات این ممکنه دچار وقفه بشه و دچار آسیب بشه؟ اینها بخش فنی داخلی هست. یه نگرانی بزرگتری هم در مورد این سیستم وجود داره، هم در مورد بقیه سیستم‌های خودران و اون برمیگرده به خصوص با رویدادهایی که ما در چند سال اخیر به خصوص در 1 سال گذشته شاهدش بودیم. بحث به کنترل گرفتن ابزاری که هیچ اختیاری رو به راننده یا سرنشین نمیده. چند وقت پیش بود که شما در واقع گزارشش داشتید که یکی از خودروهای سایبر تراک ماسک مال یکی از سران در واقع شورشی منطقه چچن بود، حامیان روسیه، از راه دور متوقف شد و عملکردش رو متوقف کردن. سوال اینه که آیا اگر این در واقع ساختار وجود داشته باشه، همون تلاشی که برای مثل سازمان‌هایی مثل FBI یا بقیه سازمان‌های دولتی وارد می‌کردن برای دسترسی به آیفون، برای دسترسی به کنترل خودروها وارد میشه، از اون ترسناکتر یه مقدار این هستش که با اون چیزی که ما شاهد زایش خواهش میکنم من در واقع پایان یه ذره نگرانی‌های مختلف رو باید جمع بکنم.